من هیچی از خودم ندارم ها. حتی اسمم هم اونا گذاشتم، مانلی. تا فراموش بشم یه کمی وقت میخوام، حالم از بس خوبه یه غم سخت میخوام، یه غم سخت میخوام. خوبم از بس که غمم، بدم از بس شادم، توی این سرگیجه راضیه تو رو از دست دادم، تو رو از دست دادم. اتفاقی که باید بیفته میفته. مگه چی مونده ازم غیر از این بیزاری، غیر خاموش شدن توی جا سیگاری؟ فایده ای هم نداره، درد پایان تو بود، آخرین جرعه من توی لیوان تو بود. بهم شک نکن حالت، الان زندگی من فقط تویی. حامد، جانم، میخوام یه چیزی رو خیلی خوب بدونی. چی رو؟ دختری که الان جلوت نشسته تو رو بیشتر از همه چیزایی که تا حالا تو زندگیش داشته دوست داره. تو رو از دست دادم که بد و بدتر شم، عشق آتیش زدم بلکه خاکستر شم. شاید از سوختنم منو باور کردی، واسه من هم یک بار چشاتو تر کردی. میخوام چی کسی باشم وقتی بهش میگم دوستش دارم باورم کنه. مگه چی مونده ازم غیر از این بیزاری، غیر خاموش شدن کی منو دیدین و توی جا سیگاری؟ فایده ای هم نداره، این دختر الان چی کار کنه که تو باور کنی همه عشق و علاقش واقعیه؟ آخرین به همین آقا خودش قسم بخوره بره وسط میدون داد بزنه. میخوام منو ببری یه جایی. کجا؟ بهترین منظره‌ای که از تهران میشه دید.